عطر و طعم متفاوت این کوکوها همه رو مجذوب خودش میکنه. با اکوکوک همراه باش. 1 کیلو بادمجان رو پوست بگیرید و رنده کنید. کمی نمک بریزید و مخلوط کنید. بعد نیم ساعت آب بادمجان ها رو خوب بگیرید تا کتلت هاتون وا نره. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. فلفل سیاه و زردچوبه، 2 حبه سیر رنده شده، 1 پیاز رنده و آبگیری شده و 2 عدد تخم مرغ اضافه و 1 دست کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. مواد رو با دست شکل بدید و داخل روغن فراوون با حرارت کم 2 طرف کتلت ها رو سرخ کنید. حتما درست کنید و از نتیجهش برام بنویسید. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.